میگم خیلی خوش اومدید به کانال آموزش ایردراپ ایران. امروز اومدیم با آموزش در واقع هم ایردراپ هم ولت بیتگت ولت در خدمت شما دوستان عزیز هستیم. گت همینطور که میدونین هم یه دونه ولته میتونید بهش در واقع توکن واریز کنین، سواب کنین یا خیلی از کارهای دیگه و همینطور یه ایردراپی داره میده. خب من اول کارش یه رمز ازم خواسته، در واقع 6 رقمی. خب من یه رمز الان وارد میکنم. وارد میکنم خب رمزم وارد میکنم، ثبت میکنیم. خیلی خوب، وقتی وارد ایردراپ میشین در واقع وارد این والت میشین، صفحه اولیش به همین صورت مثل تون کیپر یا سایر والت های دیگه اینجا شما میتونید تون واریز کنید. در واقع این آدرس کیف پول تونتون هست و خیلی کارهای دیگه. فعلا ما با این قسمت کاری نداریم، ما در واقع با ایردراپش کار داریم. قسمت منوی پایین سواب داره، با باش کار نداریم. ما قسمت تسکا رو کار داریم. قبل از اینکه وارد این قسمت تسکا بشم میرم قسمت اینوایت. شما میتونید با قسمت اینوایت فرند در واقع دوستان خودتون رو دعوت کنین و یه تعداد توکنی دریافت کنین. خیلی خوب، من میرم تو قسمت تسک. اینجا به ما میگه که استارت فارمینگ رو بزن. استارت فارمینگ رو میزنم، ثبت میکنم. خیلی خوب، اینجا تایمی که زده 5 ساعت و 59 دقیقه، در واقع 6 ساعت زمان فارمینگش هست. من فکر کنم آره اینجا زده قرب 650 توکن به ما میده. ما فعلا باش کاری نداریم. ما میخوایم قسمت تسکا رو انجام بدیم. اینجا یه سری تسکا هستن که ما انجام داده نشد، در واقع ما توکن بیتگت ولت رو میده، ایردراپ بیتگت ولت رو میده. خیلی خوب، من یه دونه از اینا حالا رندوم انجامش بدم. مثلا این استارت رو میزنم. همینطور که میبینید 3 تا تسک هستش که من با انجام دادنش در واقع میتونم توکن دریافت کنم. خیلی خب، اولیش که استارت رو میزنم. همینطوری که میبینی حالا صفحه‌ام کامل بزرگ نیستش. منو هدایتم کرد در واقع به X. کاری ندارم، میبندمش. آیدی هم همینطوره. این یکی جوین چنل، همینطور که مشاهده میکنه. خب من الان جوین چنل میکنم، میرم پایین و گزینه سوم فکر کنم ربات پروژه باشه. خیلی خوب، لانچو میزنم. سعی میکنه تا بالا میاد. فکر نکنم زیاد ضروری باشه منتظر بشین کامل ایردراپی که به اون معرفی کرده لانچ بشه، ولی ما سعی میکنیم استارت هم میزنیم. ببندمش. اینم که کنم چیز خاصی نیست، من میبندم. هم میدمش پایین. خب همونطور که میبینید دوتا کلایم خوردن، کلایم میکنم، اینم کلایم میکنم. جفتشون کلایم شد، سومی هم کلایم شد. برم ببینم به توکنام اضافه کرده یا نه. برم تو تسکا. آره 100 تا به توکنای من اضافه کرد. ولی خب همونطور که دیدین دوستان خیلی راحته، چون ایردراپ معروفیه و کاربرای کمی داره. گفتم بهتون معرفی کنم و هر حال جا نمونین و توکناشون رو دریافت کنین. خیلی خب، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. اگه دوست داشتین یه لایک هم زیر همین پست بزنین. اگه دوست داشتین شما رو به خدای بزرگ میسپارم. به روز سلامت باشین. خدا نگهدار.